همین سبب چیه که مقصد به غرض مذهب با امام اعظم مقصد بعضی مذهب هست که همین اسلام شاخه به شاخه تقسیم شده رفته است. مقصد بعضی چیزا را از گفته رسول و قرآن مقصد دور کردن. همین خیلی در بعض اینترنت ها میبینیم همین بعضی چیزا میکنن که در قرآن گفتگی نیست. مثلا را شیعه و سنی و مقصد هر خیوه ها میکنن نماز را مقصد به هر گونه میخونن. درباره همون مقصد میگفتیم فکر شما باید مسلمان ها همه در مذهب ابو حنیفه باشن؟ نه نادرست. مقصد گیم بر نادرست فهمیدین استاد. مقصد میگم در وقت نماز چه خیلی که نماز میخونیم خب میبینیم باید رقص کردن مقصد نماز میخونن به هر گونه مقصد میخونن. درباره هوای کمتر میگفتین اما معلومات نداریم. این چیزا نه پیدا شدگیش نه از شما گفته ایستاد که هم خیلی شده ایستای. نه این چیزا اون عصری بعد عصرهای طلایی پیدا شد. لکه ابتداش و سری فتنه ها بعد وفات حضرت عمر رضی الله عنه بعد در زمان حضرت عثمان شروع شد. وقتی که دیدن که اینا اصلا پیامبر صلی الله علیه و سلم روزی که اولی اسلام بود و نه 3-4 کس مسلمان شده بودن در حال مجلس کردن خواستن پیش راهش گیرن چی گپ است. گفتن ما باباهامون بت پرست بودیم دینی نو شد دینی نو تشکیل کرد نباید پیشش گرفته شود. گفتن مصلحت کردن میرفتن میزدن. عبدالله ابن مسعود خاصتا ششمین مسلمان ها و بعضی ضعیف ها رو میزدن پیش راه اسلام رو میگرفتن. اسلام یک تا به زور هر روز یک کس قبول میکرد. یعنی در ابتدای اسلام فقط هر روز یک کس یا 2 کس قبول میکرد. بودن روزایی که هیچ کس قبول نمیکرد. بعد فتح مکه بعد 8 ببینید 13 سال مکه 8 سال مدینه یعنی از بین قریب 20 سال گذشت. بعد آدمو جماعت قبول میکردن تا اینه دانه اسلام قبول میکرد یک کس. بعد این گروه یعنی یار امیری شهر قبول میکرد تمام خلقش هم قبول میکرد. امیری قبیله اسلام قبول میکرد تمام خلقش قبول میکرد. تا اینا هر راه که فکر کردم یکم راهی پیشگیری نموند همش کردم. حتی قتل پیامبر صلی الله علیه و سلم یعنی به طریق فیزیکی نیست و نابود کردن پیامبر صلی الله علیه و سلم و نظر گرفتن نقشه کردن اجرا کردن نشد. همه کارهای کرده حتی نشد پیشنهاد کردن بیا اگر تو منصب خواهی ما توی امیری شهری مکه میکنیم پول خواهی تمامی پول عربای جمع کرده میتیم با خودت ابراد میکنی زن خواهی تمامی دخترای عرب اینجا قطار میکنیم از بینش انتخاب میکنیم اگر بیمار باشی دکترهای پیش دنیا رو میبریم تو تبابت میکنن بیا همین کار چی که خواهی کن فرما ما اجرا میکنیم لیکن همین کارتا نکن. بعد پیامبر صلی الله علیه و آله دیگر آفتاب به کتفی راستم بیارید ماهتاب به کتفی چپم بیارید من از این راه هم نمیگردم. خلاصه یگان راه نمود همیشه کرده دیدن. همین گونه پیامبر صلی الله علیه و سلم 23 سال وظیفه‌شون ادا کردن. اینا هیچ کار کردن تازه بله میکردن جنگ ها کردن مسلمانای به شهادت رسوندن و قدر امکان میکشتن میزدن از دستشون آمادگی ضررهای رسانیدن لیکن اسلام رفته هم میگرفت. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم 23 سالی پر را دعوت کردن بعد عبادت حج روز عرفه الله تعالی گفت که الیوم اکملت لکم دینکم امروز من دین شما را پر را کردم و اتممت علیکم نعمتی خودم برای شما پر را کرده دادم و رضیت لکم الاسلام دینا دین اسلام را چون دین برای شما راضی شدم دین پر شد. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم از دنیا گذشتن به دیسیماش. بعد حضرت ابوبکر 2 سال خلافت کردند از دنیا گذشتن. حضرت عمر 10 سال و 6 ماه. حضرت عثمان 12 سال. تمام دنیا اسلام رفته رسید. بعد اینا جنگ ها میشد در این وقتا جنگ ها میشد مبارزه ها میشد. دیدن که دیگر این مسلمان ها را با زور شمشیر نیست و نابود کرده نمیشه. واقعا همین خیلی است. و مسلمان ها بنابراین کوشش میکنن مسلمان های از هم دیگر جدا کنن. 2 کشوری مسلمان است یکتاش صوفی یکتاش شیعه و هم دیگر راست نمیگیرن و قوت از هر دوش هم هر دوش یک دیش که راست نمیگیرن. برای چی این خیل کردن؟ برای اینکه اینا مسلمان ها همه جا یکتا شود. چه که تا سال 1923 مسلمان ها خلافت داشتن از مشرق تا مغرب یک دولت بود مسلمان ها. ابر قدرت ترین دولت دنیا این مسلمان ها بود. بنابراین چیکار کردن؟
یک آدمی فروخته شده یافتن و توفتن ما توی به کشوری عرب کلام میکنیم، توی به کشوری ترک کلام میکنیم، توی به کشوری فارس کلام میکنیم، خودت ملک میشی، یک کسی اطاعت نمیکنی و الهیده دولتدار میشی. پیش یک خلیفه اطاعت میکردن، همیشه کردی یه بار با تقسیم کردن. وقتی که تقسیم میکنید دشمنتونه، دشمن مثلا 1-2 میلیارد بود، 2 میلیارد 200 میلیونی یا 5 میلیونی تقسیم میکنید، بعد هر یک دش الهیده زدن ممکن، یا خاصتا هر دوش یک دیگهش به جنگ اندازید، یک دیگهش زدن میگیرین، اینش با پول میتید رفته عراق اصلی خرید میدید، اینش به هم میدید، یک فتنه میاندازید بین هم دیگر جنگ کرده خو میرن، کم کن عقیده هاشون رو ویران کرده موندگی، اینش به عقیدهش مسلمان‌ها هم خیلی کردن. این کاری دو یهود است و کاری دیگر دشمنای اسلام است که شیعه پیدا شد و سنی پیدا شد و مسلمان‌ها با هم دیگر در یک مذهب نشدن. این چیزا پیدا شدگی چیزا هست. یعنی این اصلا آدمی که علم دارد و عقاید اسلام و عقاید اصول اسلام فهم دارد و علم دارد، اینا جنگ نمیکنن. لیکن خلاصه کلام دشمنان همین راه پیشه کردن، گفتن که یگانه راه شکست مسلمان با مسلمان زدن. برای مسلمان با مسلمان زدن، دو مسلمانی صاحب عقل و صاحب علم و صاحب فهم جنگ نمیکنن. بنابراین کمتر در عقیده اینها دیگرگونی وارد کردن در کار، تا اینکه اینا یک دیگه بعد ببینید و به هم دیگر مشغول شود که اینها اگر هر دوش یکتا شود با ما روز نیست. بنابراین کاری کنیم که باید این غزوی فکری موجود باشه، جنگی فکری. بعد همین دو مسلمان اپشتی هر نماز دست گوش برسونیم یا اینجا فروریم، انا این که جنگ کره خامره یک عمر کافرها پیش رفته میگیرن، از بی فهمی مسلمان ها، از بی مدنیتی مسلمان ها استفاده میبرن. برای همین چیزا اهمیت دادن در کار